میخوایم همراه هم یک جفت پاپوش حمام بدوزیم. جفت کفی کفش تهیه کنید، کاغذ الگو رو روش بذارید به این شکل از هر طرف 4 تا 5 سانت بزرگتر باشه. ارتفاع روی پا هم دلخواه خودتونه. از پارچه ضخیم من استفاده کردم، پارچه رو مبلی. 2 تا از کفی میبرید، یعنی در واقع 4 تا هم برای روی پا در میارید. 2 تا هم دوباره آستر که میشه از هر کدوم 4 تا. به این شکل لای اسلشین میچسبونیم حتما بهش که محکم تر بشه. این کفی ها رو میذارم، لای اسلشین ها رو بدون جای دوخورش زدم روش گذاشتم. اینم آسترمه، میتونید جفتشو هم رنگ بردارید. اینا رو هم لای اسلشیناشو با اتو میچسبونم و بعد به این شکل میذارم، آستر میذارم روش. من اشتباه کردم گفتم 4 تا، از هر کدومش 2 تا میخواد. 2 تا روی 2 تا هم آستری. و اینم روی پاه. اینا رو هم همونطور 2 تا میذاریم روی هم، وسطاشو پیدا میکنیم، چرت میزنیم، همینطور آسترش رو وسط این کفی پا رو هم به شکل تا میکنیم و چرت میزنیم. حالا این 2 تا رو میذارم با هم سوزن میزنم. میتونید یه چرخ هم بزنید بهش. و بهتره که اون کفی کفشتون هم اینجا بذارید این وسط که محکم تر بشه و راه رفتن باهاش آسان تر باشه. و اضافات رو اگه داره به این شکل قیچی میکنیم، دور تا دورش رو چرخ میکنیم. بعد اینا رو اینطوری میذاریم رو هم. به وسیله من گیره زدم چون سوزن داخلش نمیره چون ضخیمه. به این شکل اینو جا میندازیم هر 2 تا رو و چرخ میکنیم. من از اریبکش، نوار اریبکش استفاده کردم. ضخیمه و راحت تر دوخته میشه. منتها اصلا نکشید موقع دوختن که جمع نکنه کار رو. این لبه ها رو تا میکنیم و چرخ میکنیم. حالا کفه ها رو میذارم و روی پا رو روش دوباره فیکس میکنم. من اون بار چون اون لبه رو ندوخته بودم مجبور شدم که بازش کنم. کار دوباره شد. چرخش میکنم به این شکل. حالا یه مقدار سبکش میکنیم که کار تمیزتری داشته باشیم. و از همون نوار اریبکش که از خرازی ها میتونید تهیه کنید، یا اگه نداشتید هم میتونید از نوار اریب استفاده کنید. منتها اریبتون یه مقدار ضخیم تر در بیارید و به این شکل